दूर हो गया है प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां ओदियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार वेखी किथे टुट जावे ना जाओ मेरे सोने यार तू रखी है ख्याल तू प्यार साडा भुल जाए ना امروز قصد داریم یک خبر خوب در مورد خواننده مورد علاقه دلها را به اشتراک بگذاریم. سوپر استار جنید به صحنه بازگشت. وای شما عالی هستین جناب جنید. اجازه بدیم معرفی کنم. اینا خانوادم هستن. ایشون هم همسرمه. منم طرفدار پراپا قرصتونم. میتونم یه عکس باهاتون بگیرم؟ بله حتما. زویا بیا یه عکس بگیریم. من نمیخوام عکس بگیرم. برای چی؟ من دارم بهت میگم پاشو. لطفاً دستمو ول کن. گفتم نمیخوام عکس بگیرم. پاشو من دارم بهت میگم باید عکس بگیری. دستمو ول کن. برای چی دستتو ول کنم؟ وقتی من دارم بهت میگم باید با ایشون عکس بگیری پس ساکت وایسا. من شوهرتم. تو شوهر من نیستی. من هیچ نسبتی باهات ندارم. ببین تا وقتی که با منی باید همون کاری که میگم رو بکنی. فهمیدی؟ تو یادم لاابالی. لاابالی هم؟ پس باشه برو آزادت میکنم. طلاقت میدم طلاق. تو رو طلاقت میدم. هی مگه تو ادب نداری؟ رو زن دست بلند میکنی؟ بیچارت میکنم. چی شده؟ نشونت میدم. برم کنید بی خیال چی کار داری میکنی؟ مگه دیوانه شدی تو؟ ولش کن. برو. چیزی برم کنید. بس دیگه. برم کن. آروم باش داداش. اون خواننده دوزاری کیه که تو زندگی من دخالت میکنه؟ تو اگه تو جای عمومی بزنت بی حرمتی کنی هم همین کارو میکنن. پس چی کار کنم؟ منو به عنوان شوهر قبول نداره. اونو بذارمش رو سرم؟ تو بهش نیاز داری. اون فقط زن تو نیست، مدیر عامل انجیوه. تو جلوی چشم همه رو زن دست بلند کردی، یه مدیر عامل رو زدی، همه چی رو خراب کردی. معلوم نیست برای چی یه دفعه این پسر عقلش رو از دست میده. شما دوتا میخواین دعوا کنی؟ زویا رفته. رفته؟ اشکالی نداره. اینو میندازم تو خیابون. یه کارو درست انجام نداده. این بازم طلاقش داده. نگران طلاق نباش، هیچ کس شهادت نمیده، فقط تو یک کم حواست بهش باشه. بابا چرا نمیفهمی؟ اگه اون خواننده دخالت نمیکرد این اتفاق نمیافتاد. اون چی کار به شما داشت؟ من زویا رو بس خیالمونو از طلاق راحت کردی. اینو نگو که شهادت طلاق جور شد. من اون خواننده رو نمیشناسم. چرا اشتباهاتتو قبول نداری؟ اشتباه کردی. یه چیزی رو گوش کن. اگه زویا خونه نیاد دیگه حق نداری پاتو تو خونه من بذاری. فهمیدی؟ بیا. چی کار میکنی؟ تازه مریضیت خوب شدی، این مدت کلی بدبختی کشیدیم تا بهتر شدی. حالا اومدی نشستی جلو این خواهر شیطان که چی بشه؟ خب وقتی زنت فرصت نکنه جلوت بشینه مجبورم جلوی خواهر اون بشینم دیگه. برای چی مسخره میکنی؟ همین الان داروهاتو آوردم بهت دادم. حالا چرا منت میذاری؟ مگه چی کار کردی ها؟ تازه الان از خدا داری میترسی؟ برو تو اتاقت عبادت کن. برو. بعضی آدم ها خوابشون هم عبادت عزیزم. همین حرفا رو میذاری که اینقدر برات درد سر درست میشه. آره
کنار آدمای پاک این خونه یه سری گناهکارم زندگی میکنن. بعدم ببین در اتاق یه ذره باز بذار تا شاید منم یه ذره از اون ثواب تو گیرم بیاد. پیغام جنید بعد از شروع فعالیت دوباره. جنید ما نتوانست شاهد ظلم مردی متأهل نسبت به همسرش باشد. پس از آن با درسی که به او داد این پیغام را برای همه ما داشت که با اشخاصی که به زنها ظلم می‌کنند باید همین گونه رفتار کرد. جنید با این رفتار جای جدیدی در دل طرفدارانش باز کرد. الو آرشین. زویا تلویزیون چی داره نشون میده؟ آرشین تو کجایی؟ هر جایی هستی بیا دنبالم همین الان لطفاً. باشه الان میام دنبالت. لاابالی هم؟ پس باشه برو آزادت میکنم. طلاقت میدم. طلاق تو رو طلاقت میدم. جنید بابا تو اینجا داری چی کار میکنی؟ این خبرنگارا مغز منو خوردن پسر. چه لزومی داشت تو این قضیه دخالت کنی ها؟ پس چی کار میکردم؟ چی کار میکردم؟ مثل همه وای میسادم نگاه میکردم؟ خوبه با چشم خودت دیدی اون آدم عوضی چطوری داشت جلوی همه زویا رو کوچیک میکرد. رو زویا دست بلند کرد. خب که چی؟ اون شوهرش نمیدونی؟ کتکش بزنه یا بگیره بکشتش؟ نه خیر اون طلاقش داده. جنید تو نمیدونی الان چقدر برامون درد سر میشه. من فقط اینو میدونم که هرچی تو این دنیا رو زویا دست بلند کنه من دستشو میشکنم. ببینم نکنه تو یادت رفته که نقشمون چی بود که اومدیم اینجا. جنید تو قرارداد تو امضا کردی عزیز من. با این خبر اسپانسرها همش دارن بهم پشت سرم زنگ میزنن. میدونی چیه داداش؟ برام اصلاً مهم نیستن چون دیگه ازم بر نمیاد. تو حسابی دیوونه شدی. چیز دیگه نیست. ما فصل زویا رو بستیم دیگه. اینو بدون تصمیممون رو گرفتیم. زویا پیشت بود بابا. آره پیشم بود. اون پیشم بود ولی خودت دیدی که چطوری جلوی من وایساده بود. حالا من چی کار کنم ها؟ جنید لطفاً آروم باش داداش. ما دیگه در مورد زویا هیچ حرفی نمیزنیم. اون الان رفته رفیقینو بدون. الانم که پیش خونوادشه. حتی یه ذرم درک نداری. چیزی به مغزت میرسه؟ امروز ثریا پرواز داره. باید بریم دنبالش. این چیزا رو ببینه چی فکر میکنه. نمیدونم ولی من تو اون لحظه گیر کردم. اون صحنه از جلوی چشم نمیره. خب تو میگی چی کار کنم داداش؟ تو حرفی بزن. تو راهنماییم کن. جنید لطفاً به آیندت فکر کن پسر. تو با کلی سختی خوندن رو شروع کردی. جنید من میترسم با این دعوایی که امشب کردی دوباره بدجور زمین میخوری. تو پاکی اما بازی عشق همش ضرره. خودت هم خوب میدونی که فقط آدمای خوش شانس این بازی را میتونن برنده بشن رفیق. ولی ماها باید همه جا خودمون برای خودمون شانس ایجاد بکنیم. خیلی خوب پاشو بیا بریم. من هیچ جا نمیام. بابا بیا دیگه این حرفا رو ول. گفتم نمیام داداش. بیا بریم. عجله کن زود باش. خیلی خوب بیا.
پیغام جنید بعد از شروع فعالیت دوباره. جنید ما نتوانست شاهد ظلم مردی متأهل نسبت به همسرش باشد. پس از آن با درسی که به او داد این پیغام را برای همه ما داشت که با اشخاصی که به زنها ظلم می‌کند باید همین گونه رفتار کرد. جنید با این رفتار جای جدیدی در دل طرفدارانش باز کرد. الو. بله آقا. بله من دارم میبینم. بله این غیر ممکنه. این پروپاگاندای رسانه هاست. جنیدو دارن تبلیغ میکنن. پسر من اصلا نمیتونه همچین کاری بکنه. اون چطور میتونه با یه مدیر عامل دعوا کنه؟ بله من خودم اونجا بودم. بله اومدم خونه دارم میبینم. بله قربان. باشه بررسی میکنم. نگران نباشید اصلا. شما آروم باشید. نه من چطور میتونم انجیومو به خطر بندازم؟ چشم آقا. بله الان بهتون زنگ میزنم. اینو خاموش کن. خاموشش کن. به اونم زنگ بزن. به اون بی همه چیز. من اینجا تو قایق نشستم بعد اون داره برای موج درست میکنه. میادش. ولی این گزارشگرا چه ظلمی دارن بهمون میکنن؟ تو ظلم نکردی؟ دارن نشون میدن. عروسمون دیگه صاحب انجیو هستش. عروس؟ الان اون عروس کجاست؟ اونو که طلاق داده. اگه قیافه زشت باشه باید قشنگ حرف زد وگرنه باید دهنو بست. من قبلا هم گفته بودم که زویا رو با خودمون نبریم، دردسر درست میشه. دیدی چه آبروریزی شد؟ معلوم نیست دیگه چی میشه. زویا همین که برگرده دیگه نمیذارم این اتفاقا بیفته. وای خدا، معلوم نیست الان کیه باز. اینقدر دروغ گفتم، دروغام دیگه تموم شدن. تو که تو دروغگویی استادی، حرف بزن. الو. سلام علیکم، من احمد هستم. به سختی شمارتون رو پیدا کردم ولی همش بوق اشغال میزد. جدی؟ شاید داشتم صحبت میکردم. آقا احمد حالتون چطوره؟ شرمنده نتونستم حضوری بیام احوالتون رو بپرسم. خیلی کار داشتم. نه الان خوبم. میخواستم یه چیزی ازتون بپرسم. اون زویا کجاست؟ زویا و عدنان خوابیدن. بعد عدنان کجاست؟ بله تو خونه است. چی شده؟ راستش تلویزیون داره یه خبر نشون میده. من یکم نگران شدم. خبر؟ ببینم چه خبری؟ راستش توی هتل دعوا شده و من فکر میکنم اونا زویا و عدنان هستن. به نظرم اینطوری میاد. نه آقا احمد نگران نباشید. آخه نصف شب کی میره بیرون؟ اون دوتا هم تو اتاقشون خوابیدن. بله اگه میخواین گوشی رو بدم به زویا صحبت کنه باهاتون. نه بیدارش نکنید. باشه شما دارید میگید دیگه. باشه خداحافظ. به آقا جنید، به امروز صحنه رو به آتیش کشوندی رفیق. نگاه کن چی کار کردی؟ تو هم دیدی؟ چطوری به خاطر من اسم زویا داره سر زبونم میاد؟ خدا رو شکر بالاخره فهمیدی. رفیق چه لزومی داشت این کارا رو انجام بدی؟ مشکل بین زن و شوهر الان دیگه شوهرش نیست. آهان پس به نظرت عشقت توه؟ آره؟ اگه اون شوهرش نیست پس با تو هم نسبتی نداره. ازت خواهش میکنم از این دعواها فاصله بگیر. به خاطر یه دیوانه زندگی ما رو عذاب نکن رفیق جان.
جون من فقط به یه نفر وابسته است، به زویا. نه خیرم، اینا همش توهمات خودت، باور کن، نه چیز دیگه ای. اصلا ما هیچی. لطفاً به ثریا فکر کن. اون چه کارایی که برات نکرده. به گدایی افتاده بودی، نکنه یادت رفته. خب خودت بگو، من چی کار کنم ها؟ وقتی زویا جلوی چشم میاد کلاً دست و پام شل میشه. هیچ اختیاری از خودم ندارم. اون همه قولایی هم که به تو دادم، از اون بیشتر به خودم قول دادم، فهمیدی؟ چی داره میگی رفیق؟ اون قولا رو فراموش کن. فقط یه قول یادت باشه، قول رسیدن به هدف. جنید، با یه دون زن رو فراموش کنی. برای چی بهش فکر میکنی و خودتو آزار میدی؟ به هم بگو. آخه برای چی اینقدر خودتو اذیت میکنی؟ بالا شو بریم. نه سرم درد میکنه، بیخیال. آها خیلی خوب، پس سرت درد میکنه. الان سردردتو تمام میکنم اینجوری. داداش چی کار داری میکنی؟ بهش زنگ نزن لطفا، نکن دیگه فصیح. نگران نباش پسر، از اون دختر است که ناراحتی تو تمام میکنه. اون دکتر نیست فصیح، لطفا بهش زنگ نزن. الو ثریا؟ من خوبم. ببینم الان کجایی؟ آره همینجا پیش من نشستی. تو رسیدی یا نه؟ الو ثریا؟ وای خدا، خیلی دلتنگت بودم. سلام. تو چت شده؟ عشق. به کی؟ معلومه به تو، پس کی؟ خدا رو شکر فکر کردم من اینقدر خوبم که دوباره عاشقم شدی. یه سورپرایز برات دارم. چه سورپرایزی؟ وای. بفرمایید بگیرش. تو به زندگی برگشتی جنید. ممنونم. قشنگه، ماشین خوبیه، ممنون. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. باید یه چیز مهمی رو بهتون بگم. من برای 2 پسرها استخاره کردم، ولی استخاره جنید خوب در نیومد. قسمتت به همون عدنان. بهش دروغ نگو، به شوهرت هم همینطور. خاطر این فریب رو رها کن. بعد ازدواج فقط باید شوهرتو دوست داشته باشی. این کار تو خیانت به اونه، خیانت به احمده. خیانت به احمد فقط هوسه، گناهه. مامان این هوس نیست، این عشق واقعیه. بذارید من برم. این گناهیه که بخششم نداره. مامان، من خیلی دوستش دارم. چطوری میتونم یه آدمی رو دوست داشته باشم که تو دلم جایی نداره؟ من همون رو دوست دارم. میخوام برم ببینمش. از خدا بترس، از خدا بترس. نرو دخترم، نرو. مامان، من به حرف شما ازدواجم کردم، ولی هنوزم اونو دوست دارم. اون منتظر منه. بذارید من برم مامان. خاطر تو رو خدا، تو رو خدا وایسا. ببین چقدر حالم بده. بیش من بمون،
من خیلی میترسم. نرو، تنها مامان، من یکم دیگه برمیگردم. نرو دخترم. اون چطور میتونم بهش نبگم؟ فقط بذارید من برم. مامان میبینمش و زود برمیگردم. دخترم، خاطره وایسا دختر، خاطره. مامان زود میاد. ای خدا، چطور جلوشو بگیرم؟ چیکار کنم؟ انا لله و انا الیه راجعون. مامان من برگشتم. مامان من برگشتم، منو ببخش. مامان من اومدم. مامان منو ببخش. من برگشتم مامان. منو ببخش مامان. قضیه خیلی مهم شده زویا، چون الان جنیدم درگیره. یکم دیگه سفارش میدی. قضیه همه جا پیچیده. جنید بعد این همه وقت اومده تو زندگی، من بازم به درد سر انداختمش. ببین خیلی خوب شد که عدنان این دفعه جلوی همه طلاق تو داد زویا. چه فرقی میکنه؟ اونا درستش میکنن. آدمای خیلی زرنگی هن. هیچ کس قبول نمیکنه. این دفعه نه زویا، این دفعه جنید شهادت میده. فقط منتظرم ببینم کی عدنانو ول میکنی میایی پیش من. نگران نباش، عدنان میره من میام. جدی؟ میبینیم. زویا کیه؟ این زن عدنانه. اینجا چی کار میکنه؟ ای بابا، نگران نباشید. یه جورایی واسه ما خوب شد، همه فهمیدن که جنید برگشته. ممنونم. درسته فایده داره، اما اینو بدون که ضررم داره. یعنی چی؟ دختری که تو این خبره رو میبینی میدونی که کیه یا نه؟ اون زوی است. باشه خب جنید، میگم تو نمیتونی سر همه چی خودتو سرزنش کنی که. آره، ولی نمیخوام با بی‌آبرو کردن یکی دیگه مشهور بشم، میفهمی؟ این برای شماها یه موضوع کوچیکه. تو زندگی اون بیچاره چقدر مشکل درست میشه، فکرش هم نمیتونیم بکنین. باشه، حالا تو چی میخوای براش چی کار کنم؟ ببین هر کاری میخوای بکنی این خبر رو جمعش کن. باشه، من این خبر رو جمع میکنم، ولی قبلش باید یه قولی به من بدی. چه قولی؟ قول بدی که دیگه از این به بعد فقط به خودتو کار توجه کنی و تمرکز کنی. باشه حتما. حالا تو هر کاری میتونی بکن تا این خبر جمع شه. خب اول بزن قدش ببینم. تو میتونی درخشان ترین ستاره باشی. بله لطفا این خبر رو جمع کن لطفا. باشه.
باز گوشیشو خاموش کرده. دوباره رفته با دوستاش دنبال ولگردی. حالا تو بشین میادش. کی؟ وقتی پلیس بگیره بیارتش اون موقع میخواد بیاد؟ تو بگیر بچسب به این مبل و بشین، ولی بهش سنگ بزن. قضیه تا خونه زویا رفته. خب من که گفته بودم با خودمون نبریمش. به سنم زنگ بزن، بپرس الان اونجا چه خبره. ایوا این موقع چی کار کنه؟ بهش بگو اوضاع رو آروم کنه اونجا، یه وقت پا نشن دنبال زویا بیان. باشه زنگ میزنم. دارم میگم بهش زنگ بزن. خب گوشیو بده که بهش زنگ بزن. بفرما. گوشیش خاموشه. با اینم از دخترت، ما رو به درد سر انداخته، خودش راحت گرفته خوابیده. قبل از من اون دختر توه. دغل‌بازیاشم به تو رفته. معلوم الان خوابیده. دهنتو ببند زن. یه زنگم به اون عدنان احمق بزن. بعدم ببین زویا رو پیدا کرده یا نه. الو انوشه، الان کار دارم، بعدن زنگ میزنم. میدونم الان حسابی داری دنبال زنت میگردی. چی؟ تو کجا دیدیش؟ الان توی فودکورت جلوم نشست. همونجا نگهش دار، منم دارم میام. یه وقت نذاری بره. عدنان من با دوستامم، پاشم برم دنبال زن تو؟ خودت بیا زن تو ببر. ببین زویا، میدونم که اصلا آسون نیست، ولی تو باید شجاع باشی، چون راهی به جز این نداری عزیزم. خیلی خوب، پاشو ما هم از اینجا بریم یه جای دیگه. باشه پاشو بریم. یه لحظه. باشه. برای چی من آوردی اینجا؟ ای بابا، اونجا همه داشتن نگات میکردن. بعد این خبر دیگه همه میشناسنید. ببینم الان واقعا میری پیش خانواده‌ات؟ میترسم برم گردونن همونجا. بر نمیگردونن. الان جنید شاهدته، اون کمکت میکنه. یه چیزی رو بهت بگم زویا. ببین، قبل از اینکه بابات از زبون یه نفر دیگه قضیه رو بفهمه، خودت واسش تعریف کن، چون که اون خیلی دوست داره. حرفت هم قبول میکنه. تحمل این اتفاقا برای من راحت نیست. تو نمیدونی من چه شرایط سختی رو دارم میگذرونم. اونا خیلی اذیتم میکنن. هیچ کس نمیتونه بفهمه چقدر اذیت میشم. من حرفتو باور میکنم عزیزم، من درکت میکنم. یه کاری کن، بیا خونه من. آره بیا اونجا. عدنان؟ چیزی نیست. بیا دستمو ول کن. را دستتو ول کنم. آبرونو بردی، داری برای خودت میچرخی. بریم خونه نشونت میدم. دیگه زنت نیست. پس زنم کیه؟ تویی؟ تو رو با خودم ببرم؟ برو عقب ببینم. بیا بریم خونه. من باهات نمیام. بریم خونه. بشین تو ماشین ببینم. بشین تو ماشین. زویا برو عقب ببینم. نزدیکش نمیشی. نزدیک ماشین نمیشی. زویا درو باز کن. زویا درو باز کن. زود باش زویا، درو باز کن میگم. زویا ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام علیکم جناب. سلام عرض کردم. علیک سلام. بفرمایید آقا احمد، بفرمایید. بشینید. بفرمایید بشینید لطفا. خوبید این وقت شب؟ من اومدم زویا رو ببینم. اما الان وقت مناسبی برای دیدن دختر نیست. شما روز می اومدین، در این خونه بروتون بازه. وقتی میگی در این خونه همیشه برون بازه، دیگه چرا نباید الان بیام؟
1 ساعت دارم به زویا زنگ میزنم، گوشیش همش خاموشه. شما هم که جواب نمیدین. عدنان کجاست؟ عدنان خوابیده. والا هر دوتاشو خوابیدن. من همین چند لحظه پیش عدنان و زویا و شما رو دیدم، تو خبر تلویزیون دیدمتون. یعنی خودتون ندیدین؟ خبر؟ کدوم خبر؟ ها، شما دارید اشتباه میکنید. من هیچ اشتباهی نمی کنم. عدنان کجاست؟ صداش کنید بیاد. آخه چی شده؟ یه چیزی بگید خب. ما بزرگترشیم، باید بدونیم. انگار شماها نمیخواید بدونید. چیزی که من دیدم و خودتون ندیدینش. گفتم عدنان رو صدا کنید بیاد. باید ببینم با دخترم چیکار کرده. بگید بیاد اینجا سریعتر. عدنان خونه نیست. تو همین الان گفتی که خوابیده. داشتی دروغ بهم میگفتی ها؟ من به شما دروغ نگفتم. وقتی شما پرسیدی اون موقع عدنان خونه بود، خوابیده بود، بعدش هم رفت جایی. اونا جوونن، خودشون تصمیم میگیرن که کی برن کی بیان. شما که میدونی من آدم روشن فکریم. عدنان هر جا رفته صداش کنید بیاد. من تا زویا رو نبینم از اینجا تکون نمیخورم. بفرمایید بشینی، خونه خودتونه. شما زنگ تو بزن. به زویا زنگ بزن. گوشی زویا خاموشه. به عدنان زنگ بزن لطفاً. به عدنان زنگ بزن. بهش بگو پدر خانومش اومده اینجا. باشه میزنم. زود باش سریعتر. شما بفرمایید بشینی لطفاً. بله مامان. حرفمو خوب گوش کن. زویا رو پیدا کردم، دارم میارمش خونه. ببین چی میگم. الو. الو. گوشیشو خاموش کرد. وای. خاموشه. داره میاد. دیدین؟ مشکلی نیست، داره میاد. بذارید بیاد. برو. عاشقت منو کتک زد. عاشقت کتکم زد. نشونت میدم. برو ببینم. اینقدر پر رو شدی تو. کجا رفته بودی تو عوضی ها؟ گفتم کجا رفته بودی؟ دستتو بکش آقا مرتی که داری دختر منو میزنی. بیچارت میکنم اگه بزنیش. مگه دیوونه شدی؟ ببینی داره چی کار میکنه؟ داره دختر منو کتک میزنه. شما اصلا نگران نباشید. بی کس و کار نیست. نه اصلا اینطوری نیست. گوش کنید ببینید چی میگم. بریم دخترم. ساکت. یه لحظه وایسی. برو دخترم. دیدی چه غلطی کردی؟ فقط همینو کم داشتیم. خدای من. نه دخترم نگران نباش. دختر عزیزم. آره من هنوز زنده ام. هیچکی نمیتونه رو دختر من دست بلند کنه. آره بیا دخترم بیا عزیزم بیا نترس دخترم بیا عزیزم بیا. هرچی میخواد بشه آرشین. قسم میخورم من حتما شهادت میدم. نمیذارم زویا تو این جهنم بمونه. خیرت راحت. آره این دفعه منم امیدوارم که زویا از این عذاب بیرون بیاد. لطفا سعی کن باهاش حرف بزنی، باهاش تماس بگیری. منو لطفا یه بار ببر پیشش. سعیمو میکنم ولی اونطوری که عدنان گرفت و بردش نتونستم نجاتش بدم. آرشین لطفا یه بار سعیتو بکن. واسه چی خودت باهاش حرف نمیزنی؟ درست نیست الان باهاش حرف بزنم. همیشه تو ما دوتا رو میبردی پیش هم. لطفا باهاش حرف بزن و یه بار دیگه ما رو ببر پیش هم. باشه. ممنونم. दूर हो गया है प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां दियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.